سلام. با چالش سپاسگزاری تا بی نهایت با هم هستیم. خدای مهربان، خالق یکتا، پروردگار بی همتا، امروز با قلبی لبریز از عشق و چشمی پر از اشک شکرگزاری در برابر عظمت بی پایانت زانو میزنم. ای معمار هستی، این چه سازه بی همتاست که در سینه‌ام نهادی؟ برای این طبل زنان عاشق که بی اذن تو لحظه ای آرام نمی گیرد، برای این رودخانه زندگی که در رگهایم جاری است، برای این محراب عشق که هر تپشش تسبیحی است به نام تو، برای این موتور محبت که بی وقف خون زندگی را در رگهایم می دواند، برای این کتاب رمزآلود احساسات که هر صفحه‌اش قصه ای از عشق تو را روایت می کند. خدای مهربانم، قلبم گاهی تند می زند از شوق دیدارت، گاهی آرام می گیرد از ترس فراقت. در هر دقیقه 60 بار نامت را زمزمه می کند، در هر شبانه روز صدها هزار بار عظمتت را فریاد می زند. شکرت برای این عضو وفادار که بی منت می کوشد، بی چشم داشت می تپد و بی وقف عشق می ورزد. خدای عزیزم، خدای خالق من، خدای بی همتای من، ممنونم برای مغز شگفت انگیزم، برای این کتابخانه نامحدود که هر صفحه‌اش جهانهایی را در خود دارد، برای این مرکز رفاهی هوشمند که بی وقف وجودم را مدیریت می کند، برای این سینمای سه‌بعدی که خاطرات را با تمام رنگ‌ها و بوم‌ها برایم پخش می کند. حتی وقتی خوابم، این سیستم هوشمند بیدار است و مشغول بازسازی وجودم. بی نهایت مرتبه شکرت برای توان اندیشیدن، برای نعمت یادآوری، برای محبت تخیل. خدای مهربانم، این شبکه عظیم گویای حکمت بی پایان توست. ای دانای مطلق، بی نهایت شکرت برای این هماهنگی اعجاب انگیز بین احساس و عقل، این رقص زیبا بین شور و اندیشه، این هارمونی کامل بین عاطفه و منطق، قلبی که عاشق می شود، مغزی که راهنمایی می کند، قلبی که می ترسد، مغزی که محافظت می کند، قلبی که شاد می شود، مغزی که ثبت می کند. ای خدای دانا، تو قلب را مرکز احساس و مغز را مرکز فرماندهی قرار دادی تا انسان کاملترین مخلوقت باشد. خدای مهربانم، ای عزیزترینم، روزی دهنده ما، شکرت برای آنچه از خاک برمی آوری، برای همه ثمرات درختان که هر یک داروخانه طبیعی اند، برای هر آنچه از زمین می روید که هم غذاست هم دوا، برای این رنگین کمان تغذیه که در هر رنگش خاصیتی نهفته است، برای میوه هایی که گویی هر کدام تابلوهای نقاشی تو هستند، برای سبزیجاتی که برگهایشان داروی طبیعی است. ای خدای مهربان، شکرت برای تمام نعمتهایت. ای خدای مهربانم، شکرت برای این بزم رنگارنگ طبیعت، برای آنچه شیرین است و ترش، برای آنچه ترد است و نرم، برای آنچه خام است و پخته. هر لقمه گواهی است بر رحمت گسترده‌ات. این چه سحر بیمانندی است که در دانه ها نهاده ای. خدایا شکرت برای این چرخه حیات که در هر بهار تجدید می شود. خدایا شکرت برای این زبان گویای طبیعت که بی صدا سخن می گوید. خدایا شکرت برای این مدرسه صبر که در هر بذر نهفته است. شکرت برای درس‌های بی پایان خاک، برای آنچه نشانم دادی چگونه از تاریکی میتوان به نور رسید، چگونه از کوچکی میتوان به بزرگی رشد کرد. پروردگارا، شکرت برای آنان که با پیشانی عرق ریزشان زمین را میبوسند، با دستانی پرکار نان زندگی میآفرینند، با دلهای بزرگ
طبیعت را پرستش می کنند. خدای عزیزم، به آنان عزت فرما، به کشاورزانی که مزرعه ها را عبادتگاه می کنند، به باغبانانی که درختان را نوازش می دهند، به همه آنهایی که زنجیره رزق را بر حرکت در می آورند، به همه آنها عزت عطا فرما. خدایا سپاسگزارم. ای مهربان ترین، شکرت برای همه موجوداتی که در خدمت بشرند. خدایا شکرت برای تمام مواهبی که از حیوانات به ما میرسد، گاوهای شیرده، گوسفندهای پربرکت، مرغهای پرتلاش. ای خدای مهربانم، شکرت برای همه چیز. شکرت برای این همزیستی مقدس، برای شیر گوارا، برای تخم مرغهای پربرکت، برای همه آنچه که از مزرعه های زنده به دست ما میرسد. ای خدای مهربانم، شکرت برای اقیانوس های ثروتمند که گنج های خود را بی منت می بخشند. خدای مهربانم، شکرت برای همه موجودات دریایی که روزی ما را تشکیل می دهند. خدای مهربانم، شکرت برای داروخانه شور که در اعماق آبها پنهان است. خدای مهربانم، شکرت برای ماهی هایی که گویی جواهرات شناور هستند. خدایا شکرت برای میگوهایی که الماسهای دریایی غذایمان هستند. خدایا شکرت برای جلبک هایی که داروخانه طبیعی دریا هستند. ای خدای روزی دهنده ما، شکرت برای گندم هایی که طلای سفید زندگی هستند، برای برنج هایی که هر دانه‌اش مروارید رزق هستند، برای حبوباتی که پروتئین مقدس طبیعی هستند. خدایا امروز میخواهم با تمام وجود فریاد بزنم و بگویم خدایا سپاس برای این کالبد شگفت‌انگیزی که به امانتم سپرده ای. خدایا سپاس برای قلبی که بیگدار میتپد. خدایا سپاس برای مغزی که بیوقفه میسازد. خدایا سپاس برای این طبیعت بیکران که میزبانیم میکند. خدایا سپاس برای کشاورزانی که زمین را عبادتگاه میکنند. خدایا سپاس برای دامدارانی که عشق را در شیر میدوشند. خدایا سپاس برای دریاهایی که گنجهایشان را بی منت میبخشند. خدایا سپاس برای این زنجیره زیبای حیات که مرا در بر گرفته است. خدای من، مرا از شاگردان راستین قرار ده، از آن که نعمتها را میبینند و همیشه قدردان تو هستند و همیشه شکرگزار تو. خدایا سپاسگزارم برای تمام نعمتهایی که به ما داده ای. خدایا سپاسگزارم، خدایا سپاسگزارم، خدایا سپاسگزارم.